جناب دکارت، شنیدم شما برای شروع فلسفتون به همه چیز شک کردید تا به یه جای سفت برسید. اما به نظرتون لازم بود اینقدر به خودتون سخت بگیرید؟ یعنی آگاهی ما به وجود خودمون اینقدر دور از دسترسه که حتما باید از مسیر شک بگذره؟ جناب ابن سینا، در زمانه من حواس ما مدام فریبمون میدادن و علم داشت زیر و رو میشد. من مجبور بودم جوری شک کنم که انگار یه موجود فریبکار داره منو بازی میده تا ببینم آخرش چی باقی میمونه. شما چطور بدون این شکاکیت به وجود خودتون یقین پیدا کردید؟ من یه آزمایش ذهنی دارم که بهش میگم انسان معلق. فرض کنید همین الان خداوند شما رو در فضا خلق کنه، در حالی که چشمهاتون پوشیده باشه، هیچ صدایی نشنوید و دست و پاتون هم از هم باز باشه، جوری که حتی بدنتون رو هم حس نکنید. در اون وضعیت که هیچ حسی از دنیای بیرون و حتی بدن خودتون ندارید، باز هم شک ندارید که هستید؟ این آگاهی وابسته به چشم و گوش یا حتی مغز و بدن نیست. این خود ذات شماست که داره فریاد میزنه من هستم. شما برای درک این حقیقت نیازی به فکر کردن یا استدلال ندارید، چون قبل از هر فکری اون من حضور داره. این یعنی نفس ما یه حقیقت کاملا جدا از ماده است که حتی بدون حس کردن ذره‌ای از این دنیا باز هم خودش رو میشناسه و به وجودش واقفه. این ایده شما شباهت عجیبی به کشف من، یعنی میاندیشم پس هستم داره. اما تفاوت ما اینجاست که من فکر میکنم این آگاهی از مسیر اندیشه میگذره. اگه من فکر نکنم چطور میتونم ثابت کنم که هستم؟ برای من فکر کردن اولین نشونه قطعی بودنه. جناب دکارت، به نظرم شما دارید جای علت و معلول رو عوض میکنید. آیا شما اول فکر میکنید و بعد متوجه میشید که هستید، یا چون هستید میتونید فکر کنید؟ به نظر من اون آگاهی اولیه‌ای که توی انسان معلق گفتم حتی قبل از اندیشه وجود داره. نکته ظریفی رو گفتید استاد. شاید ما هر دو داریم به یک قله نگاه میکنیم، ولی از دو مسیر متفاوت. شما از درون خود وجود شروع کردید و من از لبه پرتگاه شک. اما در نهایت هر دو ثابت کردیم که ما چیزی فراتر از این گوشت و پوست مادی هستیم. جناب دکارت، حالا که هر دو قبول داریم حقیقت ما چیزی فراتر از این ماده است، بیایید درباره رابطه این روح با بدن صحبت کنیم. من همیشه بدنم رو مثل یه ابزار یا مرکب می‌دیدم که نفس ما سوار بر اون شده. شما چطور این رابطه رو می‌بینید؟ استاد، من نگاه کمی سختگیرانه تری دارم. از نظر من بدن انسان چیزی جز یه ماشین پیچیده نیست. یعنی تمام حرکات ما از نفس کشیدن گرفته تا راه رفتن مثل چرخ دنده‌های یه ساعت دقیق کار میکنن. بدن ما تابع قوانین فیزیک و هندسه است و هیچ جوره با روح ما که فکر میکنه یکی نیست. جناب دکارت، تشبیه بدن به ماشین جالبه، اما به نظرم کمی بی‌انصافیه که حیات رو فقط توی چرخ دنده‌ها ببینیم. من توی کتاب شفا توضیح دادم که نفس ما چندین مرتبه داره. از نفس نباتی که مسئول رشد ماست شروع میشه تا نفس حیوانی که باعث حرکت و حس کردن ما میشه و در نهایت نفس ناطقه که همون گوهر عقلانی ماست. روح ما مثل یک فرمانده باهوش توی میدان جنگه. درسته که از ابزارهایی مثل مغز و قلب برای فرمان دادن استفاده میکنه، اما خودش فراتر از این اعضاست. اگه بدن فقط یه ماشین بود، پس اون شوق و اراده‌ای که ما رو به حرکت در میاره از کجا میاد؟ یک ماشین شاید حرکت کنه، اما هرگز نمیتونه برای کمال خودش برنامه ریزی کنه یا دردهای عمیق روحی رو بفهمه. نفس کمال اول برای این بدن طبیعیه که بهش زندگی و معنا میده و اگه این فرمانده نباشه، اون ماشین شما حتی یک ثانیه هم نمیتونه به درستی کار کنه. حرف شما رو میفهمم جناب شیخ الرئیس، اما سوال بزرگ اینجاست که این روح غیر مادی چطور روی بدن مادی تاثیر میذاره؟ من فکر میکنم یه نقطه خاص توی مغز به اسم غده صنوبری وجود داره که محل ملاقات این دوتاست. اونجاست که اراده روح تبدیل به حرکت مکانیکی بدن میشه. پس شما هم قبول دارید که این ماشین نیاز به یک محرک داره که از جنس خودش نیست. اما جناب دکارت، غده صنوبری هم خودش یه تیکه از ماده است. چطور یه چیز کاملا مجرد میتونه با یه تیکه گوشت ارتباط فیزیکی برقرار کنه؟ این همون معمای بزرگیه که من رو هم خیلی درگیر کرده استاد. شاید حق با شما باشه که روح فرمانده است، اما باید اعتراف کنیم که این فرمانده بدون این ماشین فیزیکی توی این دنیای مادی عملاً دست و پاش بسته است. جناب دکارت، حالا که هر دو به عقل به عنوان بالاترین ابزار شناخت ایمان داریم،
بیایید درباره بزرگترین مجهول عالم، یعنی واجب الوجود، حرف بزنیم. چطور شما از شک به وجود کمال مطلق رسیدید؟ جناب ابن سینا، من وقتی در وجود همه چیز شک کردم، متوجه شدم که خودم موجودی ناقص هستم چون شک میکنم. اما با خودم فکر کردم که چطور منی که ناقصم مفهوم کمال مطلق توی ذهنم هست. این ایده نمیتونه از طرف من باشه، چون معلول نمیتونه بزرگتر از علتش باشه. حرفتون درسته، اما من این رو از یه راه مستقیم تر میبینم که بهش میگم برهان صدیقین. نگاه کنید جناب دکارت، ما اگه به موجودات این عالم نگاه کنیم، میبینیم که همشون ممکن الوجود هستن، یعنی میتونستن باشن و میتونستن نباشن. وجود داشتن برای اینها ذاتی نیست و نیاز به یه علت دارن که اونها رو به وجود بیاره. حالا اگه اون علت خودش هم محتاج یه علت دیگه باشه، ما دچار تسلسل میشیم که از نظر ریاضی و منطقی محاله. پس عقل ما چاره‌ای نداره جز این که به یه نقطه نهایی برسه، یه موجودی که وجود داشتن براش ذاتی باشه و به هیچ علت دیگه‌ای نیاز نداشته باشه. اون همون واجب الوجوده که کمال محض هست و تمام نظم این عالم از فیض وجود اون سرچشمه میگیره. این برهان نیاز به هیچ مشاهده حسی نداره و فقط با تکیه بر خود مفهوم وجود ضرورت خدا رو ثابت میکنه. جناب ابن سینا، این استدلال شما فوق‌العاده است. من هم معتقدم که وقتی ایده موجود کاملترین توی ذهن ما هست، محاله که وجود نداشته باشه. چون اگه وجود نداشته باشه دیگه کاملترین نیست. در واقع وجود داشتن خودش بخشی از کماله و نمیشه اون رو از ذات خدا جدا کرد. پس شما هم مثل من فکر میکنید که عقل ما یه جوری با حقیقت ازلی پیوند خورده. اما جناب دکارت، اگه وجود خدا ثابت نشه، شما چطور میتونید مطمئن باشید که اون موجود فریبکاری که اول بحث گفتید، همین الان هم داره شما رو بازی میده؟ دقیقاً همینجاست که خدا به کمک من میاد. چون ثابت کردم خدا وجود داره و اون کمال مطلقه، پس محاله که فریبکار باشه، چون فریبکاری از نقص میاد. خدای کامل اجازه نمیده که عقل من توی مسائل واضح و مبرهن اشتباه کنه. پس وجود خدا برای من پلی شد تا بتونم دوباره به اعتبار علم برگردم. جناب دکارت، ما به انتهای این بحث رسیدیم، اما یک سوال مهم باقی مونده. شما با کتاب گفتار در روش سعی کردید تمام علم قبل از خودتون رو کنار بزنید و بنای جدیدی بسازید. فکر نمی کنید نادیده گرفتن تجربه‌های 1000 ساله کمی جسورانه باشه؟ جناب ابن سینا، جسارت من از سر لجبازی نبود، بلکه برای رسیدن به یقین بود. من دیدم که علم زمانه‌ام پر از حرف‌های ضد و نقیضه که همش بر پایه نقل قول از گذشتگان بنا شده. من 4 قانون ساده برای خودم گذاشتم. هیچ چیز رو نپذیرم مگر اینکه برام بدیهی باشه. مسائل بزرگ رو به قطعات کوچک تقسیم کنم. از ساده به پیچیده برم و در نهایت همه چیز رو بازبینی کنم. شما چطور تونستید اون همه دانش پراکنده رو توی یک نظام واحد جمع کنید؟ جناب دکارت، روش من هم بر پایه نظم و منطق بود، اما من معتقدم علم مثل یک زنجیره است که نباید پاره بشه. من توی کتاب قانون در طب نه فقط تجربه‌های بالینی خودم، بلکه میراث یونان و هند و ایران رو هم با غربال عقل عبور دادم و به یک سیستم واحد رسیدم که بیش از 600 سال توی دانشگاه‌های اروپا تدریس شد. من معتقد بودم که پزشک باید فیلسوف باشه و فیلسوف هم باید از جزئیات بدن انسان باخبر باشه. روش من این بود که از کلیات منطقی شروع کنم و به جزئیات تجربی برسم. یعنی همونطور که توی ریاضیات استدلال می‌کنیم، توی طبابت هم علت‌ها رو پیدا کنیم. من هیچ وقت نخواستم فقط یک کتابدار ساده برای گذشتگان باشم، بلکه سعی کردم با ترکیب تجربه و قیاس منطقی قانونی بنویسم که برای هر زمان و مکانی معتبر باشه. میراث من این بود که نشون بدم عقل بشر میتونه از پیچیده ترین مسائل مادی مثل بیماری‌ها تا انتزاعی ترین مسائل معنوی رو در یک چهارچوب علمی توضیح بده. نفوذ کتاب قانون شما در اروپا غیرقابل انکار جناب ابن سینا. اما روش من میخواست علم رو از سایه سنگین اساتید قدیمی بیرون بیاره تا هر کسی بتونه با تکیه بر عقل خودش کاشف حقیقت باشه. من میخواستم طبیعت رو با زبان ریاضی ترجمه کنم تا بشر بتونه بر اون مسلط بشه. تلاش شما برای ریاضیاتی کردن عالم ستودنیه، اما جناب دکارت، نگران نیستم که این نگاه صرفاً مکانیکی اون روح و حیاتی که من توی آثارم ازش دم زدم رو از بین ببرد؟ آیا میشه انسان رو فقط با فرمول‌های هندسی شناخت؟ شاید ریاضیات تمام حقیقت انسان نباشه، اما تنها زبانیه که توش هیچ شک و ابهامی وجود نداره. جناب شیخ الرئیس، ما هر دو در 2 عصر متفاوت یک هدف داشتیم و اون هم رها کردن بشر از نادانی به کمک نور عقل بود. تاریخ نشون میده که نه قانون شما و نه روش من هیچ کدوم پایان راه نیستن.
بلکه هر دو پله‌هایی برای صعود بیشتر انسان بودند. خیلی ممنون که تا پایان این مناظره عمیق و علمی بین من و دکارت با ما همراه بودید. دو فرهنگ و دو عصر متفاوت که هر دو به ما یاد دادن چطور با قدرت عقل مسیر زندگی رو پیدا کنیم. به نظر شما نگاه جامعه من درست‌تر بود یا روش دقیق و شکاکانه دکارت؟ نظراتتون رو حتما برامون بنویسید. برای دیدن گفتگوهای جنجالی بیشتر، سابسکرایب کانال گفتگو با تاریخ فراموش نشه. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.